اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دمزی روزها یک مسئله ای که بسیار هایلایت شد درباره‌شی، او مسئله امی گاڑیایی که شیشه های سیاه هست و غیر قوم هست، خصوصا در علاقه ازمو مایا و یک بیبندوباری را شروع کردن و طرف ناموسی ازمو و طرف خوارای ازمو مادرای ازمو اونها توق منن و بسیاری از مسائل های دیگر هم که بعضی دمنی ویدیو خو هایلایت کردک. باز این مسئله را چون که زیاد هایلایت شد و منی سوشال میدیا گفت که باید یک جرگه باید برگزار شونه و او افراد هایی که مثلا اثر و سوخ داره در منی سوسایتی، اونها باید این مسئله را تبریشی حل کنه، یعنی سوچ کنه و مسئلهش را حل کنه و یک لایه عمل اختیار کنه. از دیگه طرف مسئله بلاک شناختی کارت هم بودک و واقعا یک جای بسیار افسوس است و خطرناک است که این مسئله در جریان داره و البته باید اسباب شی باید توخ شونه که سالها سال این مسئله ایتر بال نشد و او چی پالیسیایی یا چی دمنی سوسایتی ازمو معاشره ازمو یک پالیسیایی جور شده یا یک حالات تغییر کرد که یک سیستم که ایتر پالیسی جور شونه و باید مردم ازمو مثلا دزی مشکل گرفتار شونه. در بریزی دو ایشوز که است دمنی سوشال میدیا یقیتا هم زیاد واویلا مشه و شورم مشه و واقعا مردم نگرانیشی اما کنسرن شی هم که است بجا هست باید طرفشی سوچ شونه. لذا بریزی که است باز یک قومی جمشود که است جور شد تنظیم نسل 9000 و مختلف افرادها اونجی آمدن و نظرات خود بیان کردن. بعضیاشی که مو وقت میلاو شد گوش کردی و بعضیاشی وقت میلاو نشد گوش نکردی، لیکن یک چیزی که در نظر از ما اورال که ما مثلا از این پروگرام نتیجه گرفتم، پراکندگی بسیار زیاد بود و خودی اصلی اجندا او فراموش شد. بریشی گودن کمیتی جور نشد که اونا مثلا بورن امو قانونی چاره‌جوییشی بریشی امو تیم بورا کارهای خود شروع کنه. دویم دیگه مسئله که دیگه اقوام ماین و کدی گاڑیای شیشای سیاه مایا یا مثلا اینجی در علاقه ازمو و غیری کدام ایگو پرسوجو ماین. البته اینجا میبینی بریکی تاولیر بگم که پاکستان از تمام هسته، کویته شهر از تمام هسته، مو کس را هم حق نداره که رو کنی، لیکن خب از خود خیلی قاعده و اصول خودشته باشه باید، نه که مثلا ساعتی 12 بجه شو، ساعتی 1 بجه شو مثلا بعض جوانهای دیگه ماین لبی تره میشنن و ما خودم دیدم اینها را مثلا شیریخ مخرن و دختروم از اونجا تیر میشه، بعضیش سر شو که است مایا منی موتورسیکل سی 4 نفر مایا طرف جیم مورد طرف سر خاک مورن. برای از ایشو هم که است پراکنده صحبت شد، لیکن مسئله شناختی کارت ما زیاد فعلا هایلایت نمونم، دوباره گوگل دیگه درباره‌شی گپ میزنم، لیکن درباره امزی بی‌حیایی و بی‌عفتی و بی‌بندوباری که بعضی ما مثلا گپ میزنه، واقعا بعضیش میگم مثلا او خودی خلاف ویلیوز است، او خودی خلاف ویلیو است، خودی خلاف اقدارهای انسانی هست و خودی خلاف اقدارهای دینی هست، خودی خلاف ازی حیا هست و عفت است. او باید چطور گپ بزنه، او چطور باید یک رای حل پیش کنه، او چطور درباره سدیباب ازی گپ بزنه. مسئله که باید طرفش توجه داده شونه او یکی اول خو انسان خودی طرفدار ویلیو شونه، اول خودی باید فلسفه مثلا حجاب را بفهمه، فلسفه عفت را بفهمه و او منفی یا نگاتیو امپکتس که منی معاشره، منی سوسایتی، منی خانواده ها بی‌حیایی و بی‌سری و مثلا خود نشون میده مو امپکتسی، خب او را باید بور کم سے کم مطالعه کنه، کم سے کم باید متوجه شونه، باید کم بفهمه او
نه ایمپکت شیر مفهمه نه خودی اصل اقدار را یا مقدر را مفهمه. خب او باید چطور کسی درباره از او گپ بزنه؟ معلوم دار است که او مایا گپها را یا ایمو پوینتس او را طوری بیان مونه که اذهان قوم و اذهان سربراها و اذهانی که جوانها هست و دیگه طرف بره. لذا اولین شرط همیه که انسان که درباره یک بیبندوباری که در منی سوسایتی در او رواج پیدا مونه و خود نشو میده در او و از خود اثرات بسیار منفی داره، یک شخصی که میخواه در مقابله زو گپ بزنه یا اگه صدیباب زور کنه یا یک رای حل پیش کنه، خب باید او درون از خود هم پاک کنه، درون از خود هم پاکیزه کنه، درون از خود هم او قدر را بیره یا مثلا او غیرت را باید کسته بیره. نه فقط به عنوان از که ما غیرت را یک غیرت مثلا از نگاه دین فقط توخ کنم، نه، واقعا غیرت یک مسئله هست، مسئله ویلیو است، مسئله قدر است، انسانی قدر است. ای را با به عنوان یک کینا چون که انسان منن خب بیا برادری من امیر از نگاه انسانی توخ کو که یک دختر جوان که یک مثلا که یک جوان مرد که است اگر بیشنه واقعا منی غریزه زیاردو مثلا یک چیزهایی خو خداوند متعال انداخته اگر از غیر شرعی راها پیش بره چی مصیبت هایی که است در من یک سوسایتی من یک خانواده ایجاد میشه خود نشون میده مسئله چی را. خب این خب باید با اول بره مطالعه کنه دیگه. واقعا اگر مطالعه نکرد خب مشکلات که است ایجاد میشه و به نظر از من تایم ضایع که دوست کی طرف ها را مثلا تو دعوت بدی یا کوکی بیا درباره ویلیو گپ بزن، او ویلیو را خودش قبول نداره. وقتی که ویلیو را خودش قبول نداره و درباره ویلیو چطور کسته گپ بزنه، درباره از انسانی قدر چطور کسته میتونه گپ بزنه. لذا امیدوارم برادر من جوانهای عزیز که مو شما طرفی حقیقت توجه بدی و او گراوند ریلیتی که سوسایتی از ما درو گرفتاری از وست از لحاظ بیبندوباری او را بفهمی و برای رای حل چی فاصله تیبی است که تو خودتو مطالعه کنی، خودتو باید ویلیو را قبول کنی تا باری برای صدیباب یزو گپ بزنی و یک عملی پروگرام که است شروع کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.